احساستو فراموش کن. لطفاً به فکر بابات باش. منم ازدواج کرده بودم. هوری بذار به پات بیفتم ولی هوری به دل تماس میکنم. جون فی محمد شما را به عقد جمال الدین فرزند عبدالله با مهریه 100,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.